سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسی. امروز قراره سرویس چایخوریمون رو لعاب بزنیم و شما با انواع روش‌های اعمال لعاب آشنا بشید. اول بریم سراغ این که لعاب چیه و چرا انقدر مهمه. لعاب یه پوشش شیشه‌ای نازکه که روی سطح سفال ایجاد میشه و باعث میشه که کار شما ضد آب و مقاوم بشه و جلوه زیبایی پیدا کنه. پس حالا با من همراه باشید تا مرحله به مرحله پیش بریم. توی مرحله اول باید بریم سراغ آماده سازی قطعاتمون. قطعاتمون باید تمیز و عاری از گرد و غبار باشن. اگر لازم بود حتما قطعاتتون رو با یه ابر نمدار تمیز کنید. توی مرحله دوم میریم سراغ آماده سازی لعابمون. انتخاب و استفاده درست از لعاب کلید رسیدن به نتیجه عالی هستش. چون دمای پخت بدنه‌های من بالا هستش، من باید از یه لعاب ترانسپرنت دما بالا استفاده کنم. به خاطر همین از F38 استفاده میکنم. برای درست کردن لعابمون هر میزان که شما F38 ریختید باید به همون میزان آب تصفیه بهش اضافه کنید. بعد از الک ردش کنید و دانسیتش رو چک کنید. اگر نمیدونید دانسیته چیه یا اطلاعات کمی راجبش دارید، من قبلا توی کانال یه ویدیو گذاشتم و کامل راجبش توضیح دادم که لینکش رو این بالا براتون میذارم. دانسیته لعابمون باید بین 128 تا 133 باشه. توی مرحله سوم میریم سراغ انواع روش‌های اعمال لعاب. روش اول روش ریختنیه که توی این روش ما لعاب رو به آرومی داخل یا روی ظرفمون میریزیم به طوری که کل سطحش رو لعاب در بر بگیره. فقط حواستون باشه که حتما لعاب به صورت یک نواخت پخش بشه و از ریختن بیش از اندازه لعاب جلوگیری کنید. اگر دوست دارین اعمال لعاب به این شیوه رو یاد بگیرید، حتما به این لینکی که این بالا براتون میذارم سر بزنید، چون که داخل اون ویدیو پشت بشقاب میناکاریم رو به این شیوه لعاب زدم. روش دوم روش قرقابیه که این روش یکی از پرکاربردترین و سریعترین روش ها برای اعمال لعابه که توی این روش ما بدنمون رو داخل لعاب فرو میبریم و بعد از 5 ثانیه اون رو در میاریم. نکته مهمش اینه که باید حواستون باشه ضخامت لعابمون نه خیلی نازک باشه و نه خیلی کلاف. ضخامتش باید اندازه ضخامت ناخن در حد 0.2 یا 0.3 میلیمتر باشه. پس بیاین با هم بریم و قطعاتمون رو لعاب بزنیم به این شیوه. خب حتما دیگه تا اینجای کار عضو کانالمون شدید و کانالمون رو سابسکرایب کردید. پس حتما یادتون نره که ویدیومون رو لایک کنید و این ویدیو رو با دوستان هنرمندتون به اشتراک بذارید. خب حالا شروع میکنیم. اون جاهایی از ظرفامون که میبینیم لعاب نگرفته با قلمو لعاب میزنیم و همچنین رینگاشون رو پاک میکنیم برای اینکه به صفحه های کورمون نچسبه.
خب حالا تک تک اینها رو روشون به این حالت دست میزنیم تا سطحشون صاف و یک نواخت بشه. روش سوم روش اعمال لعاب با قلموه. برای اینکه لعابمون رو بتونیم با قلمو اعمال کنیم به میزان 20% به لعابمون گام سلوشن اضافه میکنیم و بعد از الکمش ردش میکنیم که بافت یک دستی داشته باشه و بعد به کمک یه قلمو آرایشی که موی نرمی داره لعابمون رو اعمال میکنیم. توی این روش حتما 3-4 دست اعمال لعابتون رو تکرار کنید تا پوشش کاملی بهتون بده. خب برای نمونه من میخوام این سینی سرویسم رو به روش براشینگ لعابش رو اعمال کنم. روش چهارم اعمال لعاب به کمک پیستول است که توی این روش ما لعابمون رو به آرامی به کمک پیستول روی بدنمون اسپری میکنیم. ولی خب چون نکات اعمال لعاب با کمک پیستول خیلی زیاده ما اونو توی ویدیوهای بعدی به صورت کامل بهتون آموزش میدیم. خب دوستان اینم از روش‌های اعمال لعاب که باید بلد باشید. الان بدنه‌های لعاب خوردمون رو توی کوره میذاریم و دمای پختتون همون دمای پخت لعابتون هستش. توی کامنت ها حتما برام بنویسید که از چه روشی برای اعمال لعابتون استفاده میکنید. منتظر دیدنتون توی ویدیوهای بعدی هستم. پس تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.